از زبان ولادیمیر پوتین پرزیدنت روسیه حرف صدا داد که هیچ وقت شنیده نشده بود. او بار اول گفت که آماده مذاکره صلح با خود اوکراین است. این گپ زمان صدا داد که امریکا فشارش را برای رسیدن به صلح بیشتر کرد و مقامات این کشور هشدار دادند که اگر دو جانب به صلح راضی نشوند دیگر میانه روی نمی کنند. پوتین در صحبت با تلویزیون دولتی کشورش گفت به همه گونه مذاکره آماده است و از کیوف نیز این را انتظار است. پوتین در این صحبت گفت آماده است که آتش بس دراز مدت جاری کنند. واشنگتن میگوید از تمدید آتش بس استقبال خواهد کرد. روسیه و اوکراین با پیشنهاد ایالات متحده آمریکا اعلان کرده بودند که 30 روز به انشاءات برقرسانی و کارخانه‌های تولید نفت حمله نمی کنند. هر دو کشور همدیگر را به نقض پیشنهاد آمریکا عیبدار کردند. ولادیمیر زلنسکی پرزیدنت اوکراین گفت که پوتین نیت جدی رسیدن به صلح را ندارد و جنگ را ادامه می دهد. روسیه و اوکراین رسما در ماه‌های اول جنگ با هم گفت و شنید کردند ولی آن به نتیجه انجام یافت. دیگر مقامات دو کشور هیچگاه با هم دیداری مستقیم نداشتند. دونالد ترامپ پرزیدنت آمریکا و مارک روبیو وزیر کارهای خارجه این کشور هفته گذشته اعلان کردند که اگر دو کشور به صلح راضی نشوند آمریکا دیگر میانه روی نخواهد کرد. نایب پرزیدنت آمریکا وینس روز چهارشنبه گفت کشورش به هر دو طرف پیشنهاد دقیق کرده است و اگر آن پذیرفته نشود آمریکا از بازی میبراید. ترامپ روز یکشنبه گفت امیدوار است که این هفته روسیه و اوکراین به سازش دست می‌یابند.